سلام به کانال نرگس بانو، خوش اومدید. امروز اومدیم دوتایی براتون یک کیک کرم کیک توت فرنگی درست کنیم. فقط قابل توجه بچه ها برای اینکه حمایت بکنید از کانال نرگس بانو، ما یه سری ترجمه هم گذاشتیم برای کسایی که حالا انگلیسی زبان هستن یا آلمانی، چون خیلی از دوستانی که هستن توی آلمان دوست دارن غذای ایرانی یا شیرینی ها رو یاد بگیرن. برای اینکه حالا حمایت بکنید حتما یکی دو نفری دور اطرافتون هستن که اومدن دستپختتون رو خوردن و گفتن به به چقدر عالیه، میتونید این ویدیوها رو براشون بفرستید و خب اینجوری میتونید یه جوری حمایت کنید. امروز قرار شد چی گفتیم؟ کرم کیک. سلام. ممنون از حمایتاتون، ممنون از نظراتتون. امروز کرم کیک توت فرنگی رو میخوام بهتون آموزش بدم و خیلی آسونه، خیلی هم خوشمزه است. امیدوارم که درست کنید و لذت ببرید. پس بریم ببینیم چه موادی مورد نیازه. 500 گرم توت فرنگی، 450 گرم خامه، 20 گرم آرد ذرت، 5 تا زرده تخم مرغ، 150 گرم شکر، 500 میلی لیتر شیر، 125 میلی لیتر آب و ژلاتین هم 3 قاشق غذاخوری. کره آب شده 100 گرم. 250 گرم هم بیسکویت میخوایم، منتها اینطوری نه، باید پودرش کنید این شکلی. بریم ببینیم چه جوری درست میشه. خب بیسکویت های پودر شدهمون رو میریزیم توی ظرفی و کره‌ای که از قبل آب کرده بودیم و گذاشتیم یکم خنک شد و میریزیم داخل ظرف. خب چرا آبش کنیم که بعد دوباره بذاریم خنک شه؟ همون جوری قاطی میکردیم دیگه. خلاصه همین جوری قاطی بکنید ببینید الان شکل چه جوری میشه. وقتی اون شکلی شد اون موقع چیکار میکنیم؟ وقتی که خوب قاطی کردیم باید کره خیلی خوب به خورده بیسکویت بره و حالت خمیری پیدا کنه. حالا ما این بیسکویت ها رو داخل فرممون میریزیم و خیلی خوب فشارشون میدیم. میتونید با انتهای قاشقتون یا با انتهای لیوان یا گوشکوب که دارید قشنگ این بیسکویت ها رو له کنید که به هم دیگه چسبیده بشن و تو سطح قالب مثل یک کیک بعدن در بیاد برامون. دقیقا مثل یه زمین چمن. انگار فکر کنید میخواین چمن بکارید. نگاه کن چقدر قشنگ صافش میکنه، یه غلطه کم روش رد میشه و آماده میشه برای اینکه بقیه مخلفات بیان روش. پس بریم ببینیم بقیهش به چه شکله. البته فراموش نشه که اون بیسکویت ها رو باید بذاریم داخل یخچال تا فرم بگیره. حالا ما میخوایم توت فرنگی ها رو خورد کنیم، داخل غذا ساز میریزیم و خوردشون میکنیم. میخوایم یه جوری کرم خاممون رو درست بکنیم برای کیکمون، درسته؟ بله. خب خیلی یه مقدار از اون شکری که داشتیم و میریزیم رو توت فرنگی ها و با غذا ساز اونو خورد میکنیم. چیکار کردی رو گازو؟ همه شکر رو ریختی رو گاز که ماستا رو کی ریخت تو خورشتا؟ خب توت فرنگی همون که کاملا پوره شدن، بقیه توت فرنگی ها رو هم به همین صورت دوباره پوره میکنیم. خلاصه یه غذای خیلی خوشمزه فکر میکنم. غذا؟ کیک هم غذاست دیگه بابا. یه دسر خوب. چه توت فرنگیایی، ولی همه شکرها رو ریختی رو گاز. ببین چه بخاری میکنه قابلمه. خب قابلمه هم جریانش اینه که گذاشتم بخار کنه، جوش بیاد تا ژله ها رو بمباری کنی. چیکار کنی؟ بمبارون کنی؟ آقا شنیده بودید؟ خدایی شنیده بود، من که نشیده بودم. خب. بمبارون ژلاتین. خیلی خوب. پودر ژلاتینمون رو حتما باید توی آب بریزیم، توی ظرف جداگونه و میذاریم داخل ظرفی که آب جوش هستش تا اونجا آب بشن ژلاتینا. یا چرا این کارو میکنیم؟ نمیشه همینجوری مستقیم تو آب بریزیم؟ توضیح کوچولو میتونی بدی؟ نه نمیشه مستقیم توی آب بریزیم، چون ما میخوایم این پودر ژلاتین باید حتما آب بشه کاملا و اون مقدار آبی که ما نیاز داشتیم 125 میلی لیتر بود. خوبه. خب زرده ها رو توی ظرف جداگونه میریزیم و یک کوچولو همشون میزنیم و بعد شکر رو بهش اضافه میکنیم، آرد ذرتمون رو اضافه میکنیم و همچنین شیر رو و بعد میذاریم روی گاز همش میزنیم. یعنی زیر گاز باید روشن باشه یا همینجوری اول هم میزنیم بعدن؟ اول هم میزنیم و بعد در آخر میذاریم روی گاز روشن. اوف، همه شکرها رو ریختی که. خدا رو شکر رو گاز نریخت. خب
بریم ببینیم چی میشه این. اینجا کاملا وقتی روی گاز قرار میدیم کاملا باید مدام اینو هم بزنیم تا اصلا نباید بچسبه به روی گاز، یا تخم مرغا نباید ببندن. وقتی که هم نزنین تخم مرغا میبنده. یعنی باید سفت بشه یکم، خمیری بشه، یا البته فکر کنم باشه، درسته؟ یکم غلیظ باید باشه. چه همی هم میزنی؟ آشه کش که خالته بخوری پاته نخوری پاته. تقریبا شبیه فرنی باید باشه غلظتش. بعد اینو الان دوباره باید سردش کنیم، دوباره میذاریم کنار، هم میزنی سرد میشه. یکم وانیلیمون که داشتیم، وانیل رو حتما بعد از اینکه گذاشتیم کنار بهش اضافه میکنیم و میذاریم قابلمه رو کنار تا خنک بشه. در رو نیمه باز گذاشتم تا یکم هوا بکشه، چون اگر در رو کامل ببندیم بخار میکنه. وقتی از گرماش افتاد یک کمی، حالا ژلاتین آب شده رو بهش اضافه میکنیم و دوباره در قابلمه رو نیمه باز میذاریم و میذاریم کنار تا کاملا سرد بشه. خب حالا پوره توت فرنگی رو به خامه اضافه میکنیم و خیلی خوب هم میزنیم. اینجوری رنگ توت فرنگیمون خیلی کم میشه چون با خامه اضافه شده. اینجا میتونیم یک کوچولو رنگ ژله‌ای قرمز بهش اضافه کنیم اگر دوست داشتید و اضافه میکنیم به کرممون. همطور میبینین رنگ توت فرنگی خیلی کم رنگ شده و من بهش یک کمی رنگ قرمز هم میزنم. خب توت فرنگیامونو من پاییناشونو بریدم که صاف بشه. من میخوام دورچین کنم دور قالب کیکم. یعنی چی؟ یعنی بچینیش تو اون ظرفه؟ من که فکر نمی کنم. من بعید میتونم بتونی اینجا بچینیشون. یعنی همه رو میخوای اینجوری نگه داری؟ من که نک میکنم نمیشه. بیفت. من میدونم میفته. افتاد. ولی تو میتونی. من میدونم. ولی این دفعه میتونی. برو. من هواتو دارم. برو دیگه نمیفته ها. آها. یواش تکون بده نریزه دیگه. یه ذره از اون خامهه بریز. حالا اون یه دونه رو نذار. خب وقتی که همه رو دورچین کردیم یکم از اون کرمه میریزم داخلش و میذارم داخل یخچال که یکم ببنده، چون اینجوری پایه های توت فرنگی کاملا ثابت میشن. کلا شهری میذاری سرشون. یواش یواش وقتی سفت شد بعد میاری بقیه‌شو میریزی. آره. خب از یخچال در آوردم و دوباره ادامه کرم رو میریزم روی کیکمون و دوباره میذارم داخل یخچال. یه چند ساعتی باید داخل یخچال باشه تا کاملا کیک ببنده یا کرم کیک ببنده. دیگه بشه کیک. دیگه فکر کنم مرحله آخره دیگه. بله. خیلی هم عالی. بره توی یخچال دوباره و در بیاد. چه قرش هم میده. بریم توی یخچال و بیایم. خب
بعد از چند ساعت کیک ما آماده شده. دور قالب رو با چاقو من جدا میکنم و تا بتونم قالب رو از دور کیک جدا کنم. این قالب هم قالب های کمربندی هستش، خیلی راحتن برای اینجور کیک ها. جلل خالق. بعد میتونیم روش هم تزیین بکنیم. تزیینش هم فکر کنم کردیم. آره بابا. چی میریزیم روش؟ کشمش؟ میوه های فریز شده میتونید ازش استفاده کنین، یا توت فرنگی، یا میتونید شکلات آب شده روش با تزیین کنید. هر چیزی که شما خودتون دوست داشته باشین سلیقه‌ایه. خیلی هم عالی. به به، نوش جونتون. برین درست کنید، حالشو ببرید. لایک هم یادتون نره. من زیاد حرف نزدم ها.